حق حیات مهمترین و ابتدایی ترین حق فرزنده که پدر و مادر باید به اون توجه بکنه. وقتی دعا میکنید خدایا فرزندی بهم بده، نگو فقط خوشگل باشه، موی سرش اینطوری باشه، زلفش اینطوری باشه، چشمش اینطوری باشه، صورتش اینطوری باشه، خوشگل ترین تو منطقه باشه، سفید ترین و خوشگل ترین اندامش اینطوری باشه. این کمی جلوتر برو، این کمی کاملتر نگاه بکن به قضایا. و خدایا بچه‌ای بده که سالم در جسمش، صالح در اخلاقش، مصلح برای جامعه. اگه صالح و مصلح و سالم باشه، سبزه هم باشه تو دل میره.